این دروازه جنت است برای تو، جنت روی زمین است که تو را خداوند خانه خود دعوت میکند. تو این احساس را نه فقط این گفتنی نیست، این ناحرمتی میشود یگان کلام من گپ زنم که این من نامم احمدالله، من زاده تاجیکستان هستم. من در شهر روسیه در نیژنی نوگورود زندگی میکنم، اقامت به سر میبرم. الحمدلله مادرم است. من خودم به نیت عمره آمدگی. اینا فقط الله بزرگ میداند چقدر محبت در دل ما هست، با گفتن زبان ما نمیگردد و چقدر اندازه های بی پایان شکرانه، شکر لله که ما با گفتن این نیست و این لذت را باید خود به دل احساس. 73 همه را ما آرزو داشتیم که یک بار به خانه خداوند ما را مشرف بگرداند. الحمدلله این یعنی بهترین نعمت پروردگار بود که خداوند ما را نصیب بگرداند. بین این بسیار یکم مشکل بود، ما نمیفهمیدیم بسیار کارهایی را که نمیدانستیم ما یاد گرفتیم. بعد این برای یعنی نه فقط برای فاناتیزم، ما برای از صدق دل نزد پروردگار